یکی از شخصیت‌های فوق‌العاده تاریخ خاورزمین یا حتی جهان در سده‌های اخیر نادر پسر امام قلی بیک خراسانی است که از میان مردمان فرودست خطه خراسان قد برافراشت. شناخت دقیق زندگانی شگفت‌انگیز، روحیه‌ها، حال‌ها و اندیشه‌هایش و ترسیم چهره‌ای نزدیک به حقیقت از او نیازمند پژوهش و مطالعه‌ای ژرف و همه‌جانبه است. درود دوستان، من ارسلان هستم و منم بهاره. به کانال یوتیوب هیستوریکال خوش اومدید. منابع ما در این ویدیو کتاب‌های نادرشاه نوشته لارنس لاکهارت، نادر پسر شمشیر اثر نورالله لاروردی، حکومت نادرشاه اثر ویلم فلور و تاریخ تحولات سیاسی اجتماعی ایران در دوره‌های افشاریه و زندیه نوشته رضا شعبانی می باشند. اگر محتوای این کانال رو دوست داشتید و تا به حال کانال را سابسکرایب نکردید، لطفاً کانال را سابسکرایب کنید. لایک و کامنت هم یادتون نره. نادرشاه از مردان بزرگ تاریخ بوده و مورخین دنیا او را از لحاظ نبوغ جنگی در ردیف اسکندر، تیمور، ناپلئون و فردریک می‌دانند. جنگ‌های او از شگفت‌انگیزترین وقایع جنگی جهان است. با توجه به اوضاع زمان، کشوری که دچار سرشکستگی و زبونی شده بود، به همت و فداکاری و استقامت این مرد دلاور با سرعتی معجزه‌آسا به منتهی درجه قدرت و عظمت رسید. نادر بیگمان در طول تاریخ پرفراز و نشیب ایران زمین یکی از مردانی است که وجودش برای حفظ استقلال کشور و نیز اعاده حیثیت و شرف و آبروی ملت ایران سخت ضرور و بهنگام و به منزله موهبت و نجات دهنده‌ای بوده است، در زمانی که ایران در شرف اضمحلال قطعی بوده است. نادر از دو لحاظ یکی از بزرگترین نوابغ جنگی جهان است. نخست اینکه در یک دوره استبداد و اشرافی خویشتن را از شبانی به مسند شهریاری ایران رسانید و دوم اینکه نه تنها ایران را از چنگال دشمنان نیرومند و بزرگی رهایی بخشید، بلکه آن را از پسترین درجه انحطاط نجات داد و به یکی از نیرومندترین و عظیمترین کشورهای آسیای آن روز بدل کرد. نادرشاه افشار پایه‌گذار دودمان افشار بود و از 1148 تا 1160 هجری قمری به عنوان شاه ایران حکومت کرد. بیرون راندن افغانها، عثمانیها و روسها از کشور، بازپسگیری سرزمین‌های از دست رفته و یکپارچه‌سازی ایران، فتح دهلی، ترکستان و جنگ‌های پیروزمندانه نادرشاه سبب شهرت بسیار او شدند. از او با عناوینی مانند ناپلئون شرق یا ناپلئون ایران و آخرین فاتح بزرگ آسیای میانه یاد شده است. به نادر لقب ناپلئون شرق داده‌اند. اما نادر پیش از او زندگی می‌کرده و بیگمان بیشتر از او با توجه به امکانها و وضع آشفته کشورش و مردم مصیبت زده آن شاید این قیاس ستودنی نیست. این هر دو در طرح‌ریزی، دلاوری و جنگاوری سرآمد بوده‌اند. آیا بهتر نیست که ناپلئون را که از لحاظ زمانی هم سالها پس از نادر پدید آمد، نادر غرب نامید؟ محمد شفیع تهرانی در نادرنامه نادر را در حد مقام والای فرزند سرداری افشار و یکی از افسران بلندپایه پادشاه ابیورد ارتقا می‌دهد. جیمز فریزر نیز بر پایه منابع هندی پدر نادر را مقامی بلندپایه از ایل افشار می‌داند. جوناس هانوی پدر نادر را تهیدست می‌داند. لاکهارت نیز تولد نادر در یک قلعه را معقول نمی‌داند. اما میرزا مهدی استرآبادی با نقل داستانی درباره قدرت شمشیر آبدیده در خشم، نام او را برگرفته از نام پدر بزرگش می‌داند و معنایش این است که پدر بزرگ نادر شخصی نامدار و از خانواده‌ای شناخته شده بوده است. نادر در خانواده‌ای از طایفه قرخلو، یکی از تیره‌های ایل افشار، در حدود سال 1100 هجری قمری در دستجرد از آبادی‌های نزدیک ابیورد و در یزد در شمال خراسان متولد و به نام پدر بزرگش نادر قلی نام گرفت. پدرش امام قلی در ایل افشار شخصی محترم بود و پیشه اش چوپانی و به نقلی ساربان و پوستین دوز هم بوده است. برخی معتقدند احتمالاً امام قلی در میان افشارها جایگاهی مانند کدخدای آبادی داشته است. او دو فرزند به نام نادر قلی و ابراهیم داشت. زندگی این خانواده بسیار ساده بود و مانند دیگر خانواده‌های ایل با گله‌داری، کشاورزی و هنرهای دستی سپری می‌شد.
راجع به اصل قبیله نادر یعنی قبیله افشار نیز تا اندازه‌ای بین مورخان تردید است. لکن دلایل مبنی بر اینکه ایل افشار اصلاً ترک است قوی‌تر به نظر می‌رسد. رشیدالدین فضل‌الله مورخ معروف افشارها را از قبایل ترک که در دشت‌ها پراکنده‌اند می‌داند و می‌گوید اشار مؤسس قبیله در جناح چپ ارتش جدش اوغوز که از سران معروف ترک به شمار می‌رود جنگید. کسروی معتقد است ایل افشار از زمان سلجوقیان به ایران آمده‌اند و ما در آغاز قرن ششم هجری آنان را در خوزستان می‌بینیم و حتی یکی از آنان بیشتر از 20 سال در خوزستان فرمانروایی داشته و همچنین افشارها در زمان صفویان در کهگیلویه و خوزستان فراوان بودند. گمان می‌رود که در قرن 13 افشارها بر اثر پیشرفت مغول‌ها به طرف باختر روی آورده و نخست در آذربایجان اقامت گزیده و سپس در نقاط مختلف ایران پراکنده شدند. شاه اسماعیل اول ارتش بزرگش را از افشارها و 6 قبیله دیگر ترک و مغول تشکیل داد. یکی از فرماندهان نیروی شاه طهماسپ اول نیز خلیل بیک افشار بود که تقریباً ریاست 10,000 خانوار از قبیله خود را بر عهده داشت و مدتی فرماندار ایالت کهگیلویه بود. میرزا مهدی خان عقیده دارد که قبیله نادر در زمان سلطنت شاه اسماعیل اول به خراسان مهاجرت نموده و منطقه کپکان را به عنوان ییلاق خود انتخاب کرده اند. برخی مورخان معتقدند که شاه عباس اول قبیله افشار را به منطقه کپکان فرستاد تا ازبک‌ها را از آنجا براند. از آنجا که کپکان منطقه ییلاقی بود و در فصل زمستان اقامت در آنجا سخت بود، قبیله افشار هر پاییز از رشته کوه الله اکبر عبور می‌کرد و در منطقه قشلاقی درگز اقامت می‌کردند. صفویان افزون بر افشارها و قاجارها طایفه‌هایی از کردها را نیز به خراسان منتقل کردند. گفته می‌شود شاه عباس 4500 خانواده از ایل افشار را از ارومیه به ابیورد و درگز منتقل کرد و نیز 30,000 خانواده کرد را در اطراف خبوشان اسکان داد. نورالله لاروردی میگوید امام قلی درگذشت و نادر 18 ساله شد. مهاجمان ازبک و ترکمن با حمله به آبادی‌های مرزی ایران و قلمروی ایل افشار به غارت پرداختند و دسته‌ای از غارتگران ترکستان تعدادی از زنان و مردان طایفه‌های افشار را به اسارت به مرو شاه جهان بردند. نادر و مادر و برادرش در بین اسیران بودند. این اسارت 4 سال زمان برد. در سال 1122 هجری قمری نادر در فرصتی همراه با برادرش به ابیورد گریخت. البته لاکهارت داستان اسارت نادر و مادرش توسط ازبکان در حدود سن 18 سالگی را مردود می‌داند. نادر در جوانی اغلب مشغول به بازپسگیری اموال سرقت شده‌ای بود که در حملات مرزی از دست می‌رفتند و ظاهراً در اوایل زندگیش بیشتر به تعقیب دزدان می‌پرداخته است. پذیرفته‌ترین دیدگاه این است که او در آغاز زندگی در کنار بازرگانان بوده و از آنان در برابر راهزنان محافظت می‌کرده است. نادر نزد حاکم ابیورد بابا علی بیک کوس احمدلو به خدمت مشغول شد و به جمع همراهانش پیوست و کار خود را در ابیورد که شهری تحت کنترل ایل افشار بود آغاز کرد. در حدود سالهای 1126 هجری قمری ترکمن‌های یموت به شمال خراسان یورش بردند. بابا علی گروهی از بهترین جوانان افشار را به فرماندهی نادرقلی به جنگ آنها فرستاد. جوانان کرد و افشار به دور نادر گرد آمده با تفنگ و شمشیر و دشنه و نیزه به جنگ شتافتند و با جانفشانی بسیار راهزنان را پس نشانده پراکنده نمودند. راهزنان چون ایستادگی سخت ایل را دیدند، بی آنکه بتوانند چیزی به دست آورند شکست خورده و ناامید برگشتند و نیروهای نادر در حدود 1400 نفر از آنان را اسیر کردند. ظاهراً نادر در این نبرد جلب توجه کرده، چرا که بابا علی مأموریت خبررسانی این پیروزی به شاه در اصفهان را به او سپرد. نادر در اصفهان خبر را به شاه سلطان حسین رساند و 100 تومان پاداش گرفت. او خود را برای بابا علی بیک بسیار مفید نشان داد که سبب شد بابا علی بیک دخترش را به عقد نادر درآورد که پسر بزرگش رضاقلی را به دنیا آورد و چون مادر رضاقلی بعد از 5 سال درگذشت، نادر با دختر دیگر بابا علی بیک ازدواج کرد که نصرالله و امام قلی را به دنیا آورد. بدین گونه نادر 4 سال در جنگ و ستیز با غارتگران مرزی به سر برد.
و در این مدت آوازه نامش در همه جا پیچیده بود. غارتگران ترکستان با بودن چنین جوان نیرومندی هوای یورش به ایل افشار را از سر به در کردند. ییلاق و قشلاق‌نشین ایل از تاخت و تاز راهزنان ایمنی یافت. نادر پس از فراهم آوردن نیروی برازنده‌ای کلات را که برای او پناهگاه خوبی بود مرکز فرماندهی خود ساخته، سپس بر همه آبادی‌های دامنه شمالی کوه‌های هزار مسجد کلات دست یافت. سپاس از همراهیتون که تا پایان ویدیو با ما همراه بودید. اگر محتوای کانال رو پسندیدید لطفاً کانال را سابسکرایب کنید. لطفاً ویدیو را لایک کنید و نظرتون رو هم در کامنت ها برامون بنویسید تا از نقاط قوت و ضعف کارمون آگاه بشیم. حمایت شما انگیزه ما رو چند برابر میکنه تا ویدیوهای بهتری را از نظر کیفی و کمی براتون آماده کنیم و به اشتراک بذاریم. بهروزگار و شادکام باشید. تا ویدیو بعدی.